تو این سوال یک قطعه مکعبی شکل داده شده که 3 تا دونه نیروی 6، 2 و 50 کیلو پوندی بهش وارد میشه و صورت سوال از ما میخواد که المانهای A و B و C رو استخراج کنیم. خب اول از همه میایم و از لبه این المانها این قطعه رو میبریمش و مرکز سطحش هم خب وسط مستطیل هست. این 3 تا نیرو رو بایستی منتقل کنیم به مرکز این مستطیل. خب اگر مستطیل رو من مجدد از محل بریده شده ترسیمش بکنم، یک مستطیل خواهیم داشت به این شکل که سطح زیریش فیکس شده، بسته شده و محور مختصات هم براش تعیین بکنیم که بتونیم علامت گذاری بکنیم. این هم 3 تا محور مختصات در جهت X، Y و Z. خب حالا لازمه که نیروها رو بیاریم. من برای اینکه قاطی نشه نیروها با هم دیگه میام و 2 تا مستطیل میکشم، روی یکیش نیروها رو مشخص میکنم و روی یکیش گشتاورها رو مشخص میکنم که مشخص باشه داریم چه کاری انجام میدیم و به چه شکلی. پس روی یکی از مستطیل ها من میام نیروها رو میگذارم و روی یکیش هم گشتاورها رو میذارم که این دوتا با هم دیگه اشتباه نشه. خب نیروی 50 کیلو پوندی رو اگر بیاریمش پایین، نیروی 50 کیلو پوندی میاد روی محور Z و توی این نقطه قرار میگیره. اسمش رو من میذارم PZ، نیرو در جهت Z و مقدار PZ برابر هست با 50 کیلو پوند. خب این PZ به راحتی منتقل میشه پایین و نیروی 50 کیلو پوندی به راحتی میاد روی مرکز سطح قرار میگیره. اگر که بخوایم نیروی 2 کیلو پوندی رو بیاریم پایین، نیروی 2 کیلو پوندی وقتی میاد پایین با خودش یک گشتاور هم میاره. پس خود نیروی 2 کیلو پوندی میاد، نیرویی که اینجا قرار میگیره به این شکل و با خودش یک گشتاور هم میاره. گشتاورش رو اگر دقت بکنید حول محور Y به صورت در اصل ساعت گرد خواهد بود. پس من گشتاوری رو اینجا قرار میدم حول محور Y به این شکل. گشتاوری رو داریم اینجا به این شکل، اسمش رو میگذارم MY. مقدار MY چقدر هست؟ PX رو هم که اینجا داریمش، PX هم اینجا هست. مقدار PX هست 2 کیلو پوند و مقدار MY چقدر هست؟ MY رو اینجا می نویسمش. MY مقدارش میشه نیرو، یعنی 2 کیلو پوند ضرب در فاصلش تا پایین که فاصلش 10.5 هست. پس 2 ضرب در 10.5 که میشه 21 کیلو پوند اینچ. 21 کیلو پوند اینچ. خب این MY و نیروی 2 کیلو پوندی. حالا اگر نیروی 6 کیلو پوندی رو بیاریم پایین چی میشه؟ نیروی 6 کیلو پوندی رو اگر بیاریم پایین، اولا خود نیرو هست اینجا، پس یه PY داریم در این جهت به مقدار 6 کیلو پوند، نیروی 6 کیلو پوند و گشتاوری که ایجاد میکنه به این شکل هست، یعنی حول محور X یک گشتاور خواهیم داشت به این شکل. پس گشتاوری رو داریم حول محور X به این شکل که اینجا مشخصش میکنیم، اسمش رو بذاریم MX. MX چقدر میشه؟ MX میشود مقدار نیرو یعنی 6 ضرب در فاصله تا این سطح مقطع بریده شده، یعنی 6 ضرب در 10.5 منهای 2. بایستی از 10.5 2 اینچ کم بکنیم، پس میشه 6 ضرب در 8.5. 6 ضرب در 8.5 که مقدارش میشه 51 کیلو پوند اینچ. خب الان پس روی این سطح مقطع بریده شده ما 5 تا عامل داریم. عامل PX، PY، PZ و MX و MY. عامل MZ رو نداریم روی این سطح مقطع. خب قبل از اینکه برم محاسبات مربوط به استخراج المان‌ها رو انجام بدم، اطلاعات هندسی شکل رو هم استخراج بکنم. ضمناً در جریان باشیم که المان A دقیقاً این نقطه، المان B توی این نقطه و المان C در گوشه قرار داره. ABC توی
این نقاط قرار دارن. خب ابتدا اطلاعات هندسی رو مشخص بکنیم. مساحت این سطح مقطع بریده شده میشه 1.8 ضرب در 4.8. پس 1.8 ضرب در 4.8 4.8 مساحت هست. مساحت میشه 8.64 اینچ مربع. دیگه چی؟ بریم مومنت اینرسی رو حول x حساب کنیم. آی حول x میشود 1/12 حول x حول این خط میشه 1/12 1.8 ضرب در 4.8 به توان 3. 1.8 ضرب در 4.8 به توان 3 که میشه 16.59 اینچ به توان 4. و آی هول وای رو حساب کنم. آی هول وای میشه 1/12 4.8 ضرب در 1.8 به توان 3 که این مقدارم میشه 2.33 اینچ به توان 4. پس مولینرسی ها رو حساب کردیم. حالا دونه به دونه میرم و تأثیر این نیروها رو روی المان های ABC مشخص میکنم. دقت داشته باشید المان A در وسط، المان B بین المان A و C و المان C در لبه قرار داره. خب اول بریم سراغ نیروی مثلا PX. ببینیم PX چه کاری انجام میده با المان های ABC. پس اول میریم سراغ نیروی PX. خب نیروی PX مسئلهش به این شکله، یک مستطیل اگر از بالا بهش نگاه بکنیم که المان A این لبه قرار داره، من لبه المان A رو میکشم، المان B در اینجا و المان C هم به این شکل هست. المان A و B و C اینجوری قرار دارن. خب PX هم به این شکل هست. نیروی PX، نیروی برشی PX به این شکل هست. خب اگر المان ABC رو برای نیروی PX در نظر بگیریم متوجه میشیم که PX هیچ تأثیری روی المان A، المان B و المان C نمیگذاره. چرا؟ چون برای هر ستای اینها Q صفر هست. در اصل از رابطه تاو مساوی با VQ به IT اگر بخوایم حساب کنیم Q برای المان ABC صفر هست. پس المان ABC تحت نیروی PX هیچ اتفاقی براشون نمیفته. خب بریم سراغ نیروی بعدی که PY هست. PY به چه شکلی داره وارد میشه؟ مسئله PY به این شکل هست که ما یک مستطیل داریم و PY از این سمت هست. PY مقدار PY رو داریم 6 کیلو پوند و المان های ABC هم لبه هاشون الان پیدا هست. من دارم این مستطیل رو از بالا بهش نگاه میکنم. خب PY باعث میشه که برای المان C هیچ اتفاقی نیفته چون Q برای المان C صفر هست. برای المان A و B بایستی بیایم و برش رو حساب کنیم. خب پس المان A رو به این شکل می نویسم المان A این لبه بالاییش که پیدا میشه به این شکل بریده میشه به مقدار تاو 1 و المان B لبه بالایی بریده میشه به مقدار تاو 2 و المان C هیچ اتفاقی براش نمیفته به خاطر نیروی PY. خب مقدار تاو 1 و مقدار تاو 2 رو حساب میکنم. تاو 1 چقدر میشه؟ تاو 1 روی مرکز سطح جسم هست. پس مقدار تاو 1 ماکسیموم هست. ماکسیموم تنش برشی رو برای یک مستطیل میدونیم که میشه 3/2 نیرو به سطح مقطع. پس میشه 3/2 PY نیرو. PY چقدر بود؟ PY رو داریم 6 کیلو پوند. پس 3/2 ضرب در 6000 پوند تقسیم بر مساحت که مساحت رو به دست آوردیم 8.64. پس تقسیم بر 8.64 و مقدار تاو 1 به دست میاد میشه 1.042. مقدار تاو 2 رو حساب کنیم. تاو 2 برابر با VQ به IT. VQ به IT. خب مقدار Q رو من این زیر حساب کنم. Q به چه شکلی حساب میشه؟ از اینجا اگر ببریم از مقطعی که المان B توش هست من این مساحت رو انتخاب میکنم. میدونیم که کل طول میله 4.8 طول کل این مکعب 4.8 هست و سطح مقطعش و عرضش 1.8.
خب برای سطح مقطع انتخاب شده Q هست A ضرب در Y بار. خب مساحت انتخاب شده چقدر هست؟ یک عرض داره که 1.8 هست، پس 1.8 ضرب داره. خب این طول چقدر هست؟ کل طول میله بوده 4.8، نصفش میشه 2.4 و نصفش میشه 1.2. پس مساحت میشه 1.8 ضرب در 1.2 ضرب در وای بار. خب وای بار چیه؟ فاصله مرکز سطحی که انتخاب کردیم تا مرکز سطح کل جسم، یعنی این فاصله رو من بایستی به دست بیارم. خب این فاصله چقدر هست؟ این فاصله میشه، این طول بوده 1.2، وسطش میشه 6 و این فاصله هم هست 1.2، پس جمعش میشه 1.8. پس وای بارش میشه 1.8 اینچ. پس ضرب در 1.8 اینچ و Q برای المان B یا به اصطلاح Q B میشه 3.888. خب میتونیم این رو جایگذاری کنیم توی رابطه. خب تاو برابر با V، نیرو بوده 6000 تا، Q رو داریم 3.888 تقسیم بر I. مومان اینرسی رو بایستی بنویسیم. مومان اینرسی حول این محور رو لازمه بنویسیم. محور به اصطلاح X رو بایستی بنویسیم چون داریم برای پی وای حساب میکنیم. پس مومان اینرسی رو حول X می نویسیم. حول X مومان اینرسی هست چقدر؟ I حول X رو اینجا داریمش 16.59. پس تقسیم بر 16.59 ضرب در T، ضرب در عرض این سطح مقطع که هست مقدارش 1.8 ضرب در 1.8. تاو 2 مشخص میشه -781 KSI. پس تاو 1 شد 1.042 و تاو 2 شد -781. این تأثیر پی وای. بریم سراغ تأثیر پی زد. پی زد چجوری داره روی این المان ها اثر میذاره؟ پی زد رو اگر نگاه بکنید داره نیروی فشاری وارد میکنه و هر سه تا المان رو لبه هاش رو به پایین فشار میده. پس من برای پی زد می نویسم المان آ رو فشار میده، المان B رو هم فشار میده، المان C رو هم فشار میده. میزان این فشارها هم با هم برابر هست. اسمش رو میگذارم سیگما 1 و سیگما 1 رو حساب میکنم. مقدار سیگما 1 میشه P به A، نیرو به سطح مقطع، میشه مقدار پی زد که پی زد رو مقدارش رو داریم 50 کیلو پوند، پس 50,000 تقسیم بر مساحت که داشتیم 8.64. مقدار سیگما 1 به دست میاد. سیگما 1 مقدارش میشه 5.787 KSI. این هم تأثیر پی زد. بریم تأثیر ام ها رو بررسی کنیم. تأثیر ام X رو بررسی کنیم. تأثیر MX به چه شکلی هست؟ MX رو ببینیم کجا هست. MX اینجا. MX چی کار میکنه؟ MX روی المان A تأثیری نداره چون المان A رو روی تار خنثیش قرار داره. پس MX تأثیر روی المان A نداره، ولی المان B و المان C رو لبه هاش رو میگیره، رو به بالا میکشه. پس MX رو به این شکل من تجزیه تحلیل میکنم. میگم یک مستطیل داریم که به این شکل داره بهش گشتاور وارد میشه. MX ماست. المان A این زیره، المان B توی وسط قرار داره و المان C کنار. پس المان A هیچ اتفاقی براش نمیفته، رو تار خنثی‌ست. المان B کشیده میشه، المان C هم کشیده میشه، ولی المان B و C میزان کشیده شدنشون متفاوته. من اسمای متفاوتی براشون میذارم، سیگما 2 و سیگما 3. خب سیگما 2 چجوری حساب میشه؟ سیگما 2 برابر با MCIO. مقدار MX رو داریم چقدر؟ MX اینجا هست، مقدارش هست 51 کیلو پوند. پس میذارم 51
51 کیلو پوند میشه MX، میذارم 51,000. ضرب در C چقدر هست؟ خب طول این سطح مقطع بوده 4.8، نصفش میشه 2.4 و نصف میشه 1.2. پس ضرب در 1.2 بایستی بشه. MC تقسیم بر I ممیز حول X. ممیز حول X رو داشتیم 16.59 و سیگما 2 به دست میاد 3.69 KSI. خب سیگما 3 چقدر هست؟ سیگما 3 برابر با 2 تا سیگما 2. چرا؟ چون همه چیز مطابق بالا هست، فقط فاصله به جای 1.2 2 برابر میشه 2.4. پس سیگما 3 رو میتونیم به این راحتی به دست بیاریم. مقدارش میشه 7.38 KSI. این هم تأثیر MX. بریم سراغ تأثیر MY. MY به چه شکلی هست؟ MY به این شکله که به این شکل داره گشتاور وارد میکنه MY و میبینیم که المان‌های A، B و C تحت کشش قرار میگیرن و میزان کشششون با هم برابره. یعنی المان A تحت کشش، المان B تحت کشش و المان C هم تحت کشش. مقدار کشششون رو اسم گذاری میکنم سیگما 4 و مقدار سیگما 4 میشه چی؟ سیگما 4 میشه MCIO. خب مقدار MY رو داریم، مقدارش هست 21,000 MY. C میشه فاصله از این لبه. خب این عرض رو داشتیم 1.8 توی صورت سوال، نصفش میشه 9 تقسیم بر IY رو هم مقدارش رو داریم 2.33. پس مقدار تنش میشه 8.11 KSI. خب حالا برای تمام عوامل ما اومدیم و المان‌های ABC رو استخراج کردیم، یعنی تاثیر PX روی A، PY روی A، PZ روی A، MX روی A و MY روی A رو داریم و میتونیم تاثیر همه اینها رو با هم دیگه جمع بکنیم. خب برای المان A من دیگه خلاصه میکنم. برای المان A ببینیم چی داریم. المان A خب یه دونه برش تاو 1 داریم، پس یه برش داریم به این شکل. مقدار تاو 1 رو داریم 1.042. خب دیگه چی داریم؟ یه دونه سیگما 1 فشاری داریم و به مقدار 5.787. اینجا هیچی نداریم. اینجا هم سیگما 4 رو داریم، یعنی 8.11 تا کششی داریم. پس در مجموع یه مقدار سیگما کششی داره که میشه 8.11 منهای 5.787. پس میتونیم المان A رو به این شکل بنویسیم المان A تحت برش قرار میگیره به مقدار 1.042 و تحت کشش هم قرار میگیره به مقدار 2.32. این رو حساب کردیم. این المان A. بریم المان B رو ببینیم چه وضعیتی هست. المان B. برای المان B تاثیر PX روش تأثیری نداره. یک تنش برشی اینجا داریم به مقدار تاو 2 که مقدارش هست ممیز 781. پس یه تنش برشی ممیز 781 داره. دیگه چی داریم روی المان B؟ یه تنش فشاری 5.787 داریم. یه تنش کششی سیگما 2 3.69 داریم. یه تنش کششی 8.11 داریم. پس در مجموع المان B هم تحت کشش قرار میگیره. میزان کششش رو میتونیم حساب کنیم، میشه 8.11 تا کششی به اضافه 3.69 تا کششی منهای 5.787 تا فشاری. خب میتونیم خلاصه کنیم المان B رو. المان B تحت تنش برشی قرار میگیره به مقدار ممیز 781 و تحت تنش کششی هم قرار میگیره به مقدار 6 مگاپاسکال 6 KSI. این هم المان B.
بریم المان C رو تجزیه تحلیل کنیم. برای المان C خب تنش المان C تأثیر پی X و پی Y روش تأثیری نداره. پی Z یه سیگما 3 فشاری، سیگما 1 فشاری داره به مقدار 5.78، یه سیگما 3 فشاری داره به مقدار 7.38 و یه سیگما 4 فشاری داره به مقدار 8.11. پس فقط تنش عمودی داره المان C. خب مقدار تنش عمودیش رو میتونیم به راحتی بنویسیم. یه منهای 5.787 داره، 787 داره، 787. دیگه چی داریم؟ یه دونه سیگما 3 داریم که 7.38 کششی هست، پس به اضافه 7.38 و یه سیگما 4 هم داریم که 8.11 تا کششی به اضافه 8.11. خب میتونیم المان C رو هم خلاصه کنیم. المان C ما هم تحت کشش قرار میگیره به مقدار 9.7. المان A، المان B و المان C به این شکل به دست اومد که در مجموع وضعیتشون به این شکل هست.